ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. رشته گفتار پیشینمان در آنجا گسست که بعد از سر یزدگرد خسرو به تخت ایران نشست. بزرگان ایران گفتند که از تخمه یزدگرد بدردند، از این رو پسر او بهرام را شاه کشور نکردند. و چون دلیل نفرانی را آوردند زود که یزدگرد بی دست و بی پا و بی گوش و زبانشان کرده بود. بهرام بران بدکاری ها تن داد و گفت که اگر سری تخت بیاید مردم و کشور از او بیاساید. شرط پیشنهاد کرد که از بیشه 2 شیر ژیان بیارند و تاج میان آنها بگذارند و هر کسی که تاج را از آنجا به دست بیاورد شهد شاهی بخورد. بهرام گور شیردلانه 2 شیر ژیان را مغلوب کرد و خود را به همگان محبوب. و جالبتر آن است که شاه خسرو از مردانگی رقیبش انگشت حیرت گزید و پیش از همه مردانه به تبریک او رسید. احساس صمیمانه خود را ننهفت و مردانه گفت که از این پس تو شاهی و ما بندگان توییم، به خوبی فزایندگان توییم. بهرام شاه پیشه رسمی یاری کرد و در قلمرو خویش عدل و داد جاری کرد. سوی نعمان و منظر روی سپاس برد و به شاه خسرو خلعت خسروی سپرد. پهلوان نرسی را سر لشکر کرد و کرسی را تکیهگاه کشور. در این گفتار با هم میشنویم دوام آن قصه های ناتکرار از روزگار بهرام شهریار. گوینده ها حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، نظر یزدانی، گلرخسار صفی، عبدالرشید خوجمقلوف و بنده. داستان بهرام گور با لنبک آبکش. چنان بود که روز بنخچیر شیر، همی رفت با چند گردی دلیر. بشد پیر مرد عصای بدست، بدو گفت که شاه یزدان پرست.
دو مردند شاها بدین شهر ما، یکی بانوا دیگری بینوا. بیراهام مرد است پرسیم و زر، جهود فریبنده بدگوهر. با آزادگی لنبک آبکش، با آرایش خوان و گفتار خوش. بپرسید از این مهتران که کی اند، زی گفتار این پیرسر بر چی اند. چونین گو با او یکی پارسا، که این نامور با گوهر پادشاه. سقای است این لنبک آبکش، جوان مرد و با خوان و گفتار خوش. به یک نیم روز آب دارد نگاه، دیگر نیمه مهمان بجوید براه. نماند به فردا از امروز چیز، نخواهد که در خانه ماندش نیز. بیراهام بیبر جهود است زفت، کجا زفتی او نشاید نهفت. درم دارد و گنج و دینار نیز، همان فرش دیبا و هر گونه چیز. منادیگری را بفرمود شاه، که رو بانگ زن پیش بازارگاه. که هر کس که از این لنبک آبکش، خرد آب خوردن نباشدش خوش. همی بود تا زرد گشت آفتاب، نشست از بری باره زودیاب. سوی خانه لنبک آمد چو باد، بزد حلقه بر چوب و آواز داد. منم سرکش گفت از ایران سپاه، چو شب تیره شد باز ماندم ز راه. بدین خانه امشب درنگم دهی، همه مردمی باشد و فرحی. بشد شاد لنبک ز آواز او، وزان خوب گفتار دمساز او. بدو گفت زود اندر آ ای سوار، که خشنود بادا ز تو شهریار. اگر با تو 10 تن بودی به بودی، همه بر سرم یک به یک مه بودی. فرود آمد از اسب بهرام شاه، همی داشت آن باره لنبک نگاه. بمالید شادان به چیز تنش، یکی رشته بنهاد بر گردنش. چو بنشست بهرام لنبک دوید، یکی خوب شطرنج پیش آورید. یکی چاره ساخت در خوردنی، بیاورد هر گونه آوردنی. به بهرام گفت ای گرانمایه مرد، بنه مهر یاری کن از بهر خورد. چنان خورده شد میزبان در زمان، بیاورد یک جام می شادمان. عجب ماند شاه از چنان جشن او، از آن چرب گفتار و آن تازه رو. بخفت آن شب و بامداد پگاه، از آواز او چشم بگشاد شاه. چنین گفت لنبک به بهرام گور، که شب بینوا بود امانا ستور. یک امروز مهمان من باش و بس، اگر یار خواهی بخوانیم کس. بیاریم چیزی که خواهی بجای، یک امروز با من به شادی گرای. چنین گفت با آبکش شهریار، که امروز چندان نداریم کار. بشد لنبک و مشت چندی کشید، خریدار آبش نیامد پدید. غمی گشت و پیراهنش برکشید، یکی آبکش را به بر در کشید. یکی بود دستار در زیر مشک، به بازار شد گوشت آورد و کشک. بیامد و کالوشه برنهاد، وزان رنج مهمان همی کرد یاد. بپخت و بخوردند و می خواستند، یکی مجلسی دیگر آراستند.
ببود آن شبی تیره با می به دست، همان لمبک آبکش می پرست. چو شب روز شد نیز لمبک برفت، بیامد به نزدیک بهرام تفت. بدو گفت روز و شبان شاد باش، ز رنج و غم و کوشش آزاد باش. بزن دست با من یک امروز نیز، چنان دان که بخشنده جان و چیز. بدو گفت بهرام کین خود مباد، که روزی سه دیگر نباشیم شاد. برو آبکش آفرین کرد و گفت، که بیدار دل باش و با بخت جفت. به بازار شد مشک و آلت ببرد، گروگان به پرمایه مرد سپرد. خرید آنچه بایست و آمد دمان، به نزدیک بهرام شد شادمان. بدو گفت یاری ده اندر خوریش، که مرد از خوریش ها کند پروریش. از او 20 دان گوشت بهرام زود، برید و بر آتش خوریش ها فزود. چنان خورده می گرفتند جام، نخست از شهنشاه بردند نام. چو می خورده شد خواب را جای کرد، به بالین او شمع بر پای کرد. بر روزی چهارم چو بفروخت خور، شد از خواب بیدار بهرام گور. بشد میزبان گفت کی نامدار، ببودی در این خانه تنگ و تار. در این خانه بی شک تن آسان نیی، گر از شاه ایران هراسان نیی. 2 هفته در این خانه بینوا، بباشی گر آید دلت را هوا. برو آفرین کرد بهرام شاه، که شادان و خرم بزی سال و ماه. 3 روز اندر این خانه بودیم شاد، ز شاهان گیتی گرفتیم یاد. به جای بگویم سخنهای تو، که روشن شود زان دل و رای تو. که این میزبانی تو را بردهد، چو افزون کنی تخت و افسر دهد. بیامد چو گرد اسپ را زین نهاد، به نخچیرگه رفت از آن خانه شاد. همی کرد و نخچیر تا شب ز کوه، برآمد سبک بازگشت از گروه. داستان بهرام گور با بیراهام جهودی. پس از لشکر خیش بهرام تفت، سبک سوی خان بیراهام رفت. بزد در بدو گفت کز شهریار، بماندم چو باز آمد و از شکار. شب آمد ندانم همه راه را، نیابم همه لشکری شاه را. گر امشب بدین خانه یابم سپنج، نباشد کسی را ز من هیچ رنج. به پیشی بیراهام شد پیشکار، بگفت آنچه بشنید از آن نامدار. بیراهام گفتا کز این در مرنج، بگویش که ایدر نیابی سپنج. بیامد فرستاده با او بگفت، که ایدر تو را نیست جای نهفت.
بدو گفت بهرام با او بگوی کزیدر گذشتن مرا نیست روی. همه از تو خواهم همیم شب سپنج، نیارم به چیزت زان پس برنج. چو بشنید پویان بشد پیشکار، به نزد بیراهام شد کین سوار. همه زیدر امشب نخواهد گذشت، سخن گفتن و رای بسیار گشت. بیراهام گفتش که رو بی درنگ، بگویش که این جایگاه است تنگ. جهود است درویش و شب گرسنه، بخسبد همه بر زمین برهنه. بگفتند و بهرام گفت ار سپنج، نیابم بدین خانه کاید برنج. بدین در بخسبم نخواهم سرای، ندارم به چیزی دیگر هیچ رای. بیراهام گفت ای نبرده سوار، همه رنجه داری مرا خار خار. بخسپی و چیزت دزدد کسی، از این در مرا رنج داری بسی. به خانه درآی ار جهان تنگ شد، همه کار بی برگ و بی رنگ شد. به پیمان که چیزی نخواهی ز من، ندارم به مرگ آبچین و کفن. گر این اسب سرگین و آب افگند، وگر خشت آن خانه را بشکند. به شبگیر سرگینش بیرون بری، بروبی و خاکش به هامون بری. همان خشت پخته تو تاوان دهی، چو بیدار گردی ز خواب آن دهی. بدو گفت بهرام پیمان کنم، بدین رنج ها سرگروگان کنم. فرود آمد و اسب را با لگام، ببست و برآهیخت تیغ از نیام. نمدزین بگسترد و بالینش زین، بخفت و دو پایش کشان بر زمین. جهود آن در خانه از پس ببست، بیاورد خوان و به خوردن نشست. وز آن پس به بهرام گفت ای سوار، چو این داستان بشنوی یاد آر. ز گیتی هر آن کس که دارد خورد، چو خوردش نباشد همه بنگرد. بدو گفت بهرام کین داستان، شنیدستم از گفته باستان. شنیده پدیدار دیدم کنون، که برخواندی از گفته رهنمون. میاور چون خورده شد نان جهود، وز آن می ورا شادمانی فزود. خروشید کی رنج دیده سوار، بدین داستانی کهن گوش دار. هر آن کس که دارد دلش روشن است، دیرم پیشی او چون یک جوشن است. کسی کو ندارد شود خشک لب، چنان چون توی گرسنه نیمی شب. بدو گفت بهرام کین بس شگفت، بدیدم همه یاد باید گرفت. گر از جام یابی سرانجام نیک، خنک میگسار و می و جام نیک. چو از کوه خنجر برآورد خور، گریزان شد از خواب بهرام گر. بر آن چرمه نوچران زین نهاد، چو زین از برش خشک بالین نهاد. بیامد بیراهام بگفت ای سوار، به گفتار خود بر نیی پایدار. بگفتی که سرگین این بارگی، به جارو بروبم به یک بارگی. کنون آنچه گفتی برو ببر، برنجم ز مهمانی بیدادگر. بدو گفت بهرام شو پایکار، بیاور که سرگین کشد بر کنار. دهم زر که تا این به بیرون برد، وز این خانه تو به هامون برد. بدو گفت من کس ندارم که خاک، بروبد برد ری زدن در مغاک. تو پیمان که کردی به کژی مبر، نباید که خوانند بیدادگر. چو بشنید بهرام از او این سخن، یکی تازه اندیشه افگند بن. یکی خوب دستار بودش حریر، به موزه درون پر ز مشک و عبیر.
برون کرد و سرگین بدو کرد پاک، بینداخت با خاک اندر مغاک. بیراهام رفت و سبک برگرفت، از آن مانده بهرام شه در شگفت. بیراهام را گفت کی پارسا، گر آزادیت بشنود پادشاه، تو را زین جهان بی نیازی دهد، بر این مهتران سرفرازی دهد. بخشیدن بهرام گور خواسته بیراهام لنبک را. برفت و بیامد به ایوان خیش، همه شب همی ساخت درمان خیش. پراندیشه آن شب به ایوان نخفت، بخندید و آن راز با کس نگفت. به شبگیر چون تاج بر سر نهاد، سپه را سراسر همه بار داد. بفرمود تا لنبک آبکش، بشد پیش او دست کرده به کش. ببردند پویان بیراهام را، جهودی بداندیش بدنام را. چو در بارگه رفت بنشاندند، یکی پاک دل مرد را خواندند. بدو گفت رو بارگی ها ببر، نگر تا نباشی به جز دادگر. به خان بیراهام شو بگیار، نگر تا چی آبی نهاده بیار. بشد پاک دل تا به خان جهود، همه خانه دیبا و دینار بود. ز پوشیدنی هم ز افکندنی، ز گستردنی هم ز آگندنی. یکی کاروان خانه اندر سرای، نبود کاله را بر زمین نیز جای. ز در و ز یاقوت هر گوهره، گه بدره بر سرش افسره. ندانیست موبد مران را شمار، شتر خواست از دشت جهرم هزار. همه بار کردند و چیزی نماند، سبک نیک دل کاروان ها براند. چو بانگی درا آمد از بارگاه، بشد مرد بینا بگفت این به شاه. که گوهر فزون زین به گنجی تو نیست، همان مانده خروار باشد دویست. بماند اندر آن شاه ایران شگفت، ز آزی دل اندیشه ها برگرفت. که چندین بورزید مردی جهود، چو روزی نبودش ز ورزش چه سود. از آن 100 شتروار زر و درم، ز گستردنی ها و از بیش و کم. جهاندار آن آبکش را سپرد، بشد لنبک از راه و گنجی ببرد. وزان پس بیراهام را خواند و گفت، که ای در کمی گشته با خاک جفت. چی گویی که پیغمبرت چند زیست، چی بایست چندین ز بیشی گریست. سوار آمد و گفت با من سخن، از آن داستانهای گشته کهن. که هر کس که دارد فزونی خورد، کسی که ندارد همه پژمرد. کنون دست یازان ز خوردن بکش، ببین زین سپس خوردن آبکش. ز سرگین و دستار و زربفت و هیشت، همه گفت با سفله مردی کنیشت. درم داد ناپاک دل را چهار، بدو گفت که این را سری مایه دار. سزا نیست زین بیشتر مرد تو را، درم مردی درویش را سر تو را. به ارزانیان داد چیزی که بود، خروشان همی رفت مردی جهود. به تاراج داد آنچه در خانه بود، که آن را سزا مرد بیگانه بود.
داستان بهرام گور با مهربونداد. چو یوزی شکاری بکار آمدش، بجنبید و رای شکار آمدش. یکی باره تیزرو برنشست، به هامون خرامید بازی بدست. یکی بیشه پیش آمدش پر درخت، نشستنگه مردمی نیک بخت. چونین گفت سالاری دهیم جوی، یکی بیشه دید نیزه دروی. بسانی بهشت یکی سبز جای، ندیدن درو مردم و چار پای. چونین گفت که این جای شیران بود، چونین بیشه جای دلیران بود. به بیشه درون گیرد برگشت شاه، همی کرد هر جای لخت نگاه. بدان بیشه اندر یکی شیر دید، دری چاره شیر شمشیر دید. یکی بانگ برزد بران نره شیر، کمان را بزه کرد مردی دلیر. بزد تیر و پهلوش با دل بدوخت، دلی شیری ماده برو بر بسوخت. همان ماده آهنگی بهرام کرد، بغرید و چنگش به اندام کرد. یکی تیغ زد بر میانش سوار، فرو ماند جنگی دد از کارزار. برون آمد از بیشه مردی کهن، زبانش گشاده به شیرین سخن. کجا نام او مهربونداد بود، بدان زخم شمشیر او شاد بود. یکی مردی دهقان و یزدان پرست، بدان بیشه بودیش جایی نشست. چو آمد بری شاه ایران فراز، برو آفرین کرد و بردش نماز. بدو گفت کی مهتری نامدار، به کامی تو باد اختری روزگار. یکی مردی دهقانمی پاک رای، خداوندی این مرز و گشت و سرای. خداوندی گاو و خر و گوسپند، زی شیران شده بد دل و مستمند. کنون ایزد این کار بر دستی تو، برآورد و بر قبضه و شستی تو. زمان بدین بیشه ما نشین، بیارمت شیر و می و انگبین. براه است چندان که آید بکار، درختانی بارآوری سایه‌دار. فرود آمد از اسب بهرام شاه، همی کرد در بیشه هر جا نگاه. کجا شد زمین سبز و آبی روان، چنان چون بود جای مردی جوان. بشد مهربونداد و رامشگران، بیاورد چند زده مهتران. بسی گوسفندانی فربه بکشت، بیامد یکی جام زرین بمشت. چنان خورده شد جامهای نبید، نهادند پیش و گل و شنبلید. یکی خورد و دیگر به بهرام داد، بکوشید و بر خوانش آرام داد. چو شد مهربونداد شادان ز می، به بهرام گفت ای گوی نیک پی. چنان دان که ماننده شاه را، همان نیمی شب نیمه ماه را. بدو گفت بهرام آری رواست، نگارنده چهر ما پادشاست.
چنان آفریند که خواهد همه، نیفزود هرگیز نکاهد همه. اگر من همه نیک مانم به شاه، تو را دادم این بیشه و جایگاه. بگفتین و زان جایگه برنشست، به ایوان خرم خرامید مست. به مشکوی زرین شد آنگه بخفت، همه شب همه با بتان بود جفت. به شادی همی بود با دوستان، همی راند هر گونه داستان. داستان بهرام گور با کبروی و حرام کردن او می را. چو بنشست می خواست از بامداد، بزرگان لشکر برفتند شاد. بیامد همانگه یکی مرد ده، ورا میوه آورد لخت زده. شتروارها نار و سیب و بهی، ز گل دسته ها کرده شاهنشهی. جهاندار چون دید بنواختش، میان یلان جایگه ساختش. همین مه که با میوه و بوی بود، ورا پهلوی نام کبروی بود. چو شد مرد خرم ز دیدار شاه، وزان نامداران و آن جشنگاه. یکی جام دید او پر از می بلور، به دلش اندر افتاد از آن جام شور. ز پیش بزرگان بیازید دست، بدان جام می تاخت بر پای جست. به یاد شهنشاه بگرفت جام، منم گفت میخواره کبروی نام. بروی شهنشاه جام نبید، به یک دم همانگاه اندر کشید. به جام اندرون بود می 5 من، خورم 7 از این بر سری انجمن. پس آنگه خرامم سوی ده بخوش، ز من نشنود کس ز مستی خروش. بگفت این و زان 7 برهم بخورد، و زان می پرستان برآورد گرد. به دستوری شاه بیرون گذشت، کی داند که در تن میش چون گذشت. از آن شهر خرم بیامد به دشت، چو در سینه مرد می گرم گشت. برانگیخت اسپ از میان گروه، ز هامون همی تاخت تا سوی کوه. فرود آمد از اسپ جای نهفت، نگه کرد در سایه‌دار بخفت. ز کوه اندر آمد کلاغ سیاه، دو چشمش بکند اندر آن خوابگاه. همی تاختند از پس او گروه، ورا مرده دیدند در پیش کوه. دو چشمش ز سر کنده زاغ سیاه، برش اسپ او ایستاده براه. برو کهترانش خروشان شدند، وزان مجلس و جام جوشان شدند. چو بهرام برخاست از خوابگاه، برآمد بری او یکی نیک خواه. که کبروی را چشم روشن کلاه، ز مستی بکنده است در پیش راه. رخ شهریار جهان زرد شد، ز تیمار کبروی پردرد شد. همانگه برآمد ز درگه خروش، که ای نامداران با فر و هوش. حرام است می در جهان سر به سر، اگر پهلوان است اگر پیشور. داستان کودک کفشگر با شیر و حلال کردن بهرام گور می را.
بدین گونه بگذشت سال تمام، همه داشتی هر کسی می حرام. همان شاه چون مجلس آراستی، همان نامه باستان خواستی. نبودی زمی در میان رنگ و بوی، نخوردی می و دور بودی از اوی. چونین تا یک کودک کفشگر، زنی خواست با چیز و نام و هنر. فرازش نیامد بدان کار سخت، همه زار بگریست مامش ز بخت. همانا نهان داشت لخت نبی، پسر را بدان خانه اندر کشید. به پوری جوان گفت از این 7 جام، بخور تا شوی ایمن و شادکام. مگر بشکنی این شبین مهر تنگ، کلنگ از نمد کی کند کان سنگ. بیزد کفشگر زان می 7-8، همانا پی و پوستش سخت گشت. جوان مرد را جام گستاخ کرد، بیامد دری خانه سوراخ کرد. و آن جایگه شد بر مام خویش، بشد شاد دل یافته کام خویش. چنان بود که از خوان شیران شاه، یک بند بگسست و آمد به راه. ز باده هنوز آن پسر مست بود، به دریا 10 انگشت او 60 بود. بشد تیز و بر شیر غوران نشست، بیازید بگرفت گوشش به دست. بدانگاه شیری یله سیر بود، غلام از بر و شیر در زیر بود. همه شد پسش شیربان چون نوند، به یک دست زنجیر و دیگر کمند. یکی کفشگر دید بر پشت شیر، نشسته چو بر خر سوار دلیر. بیامد دوان تا دری بارگاه، دلیر اندر آمد به نزدیک شاه. بگفت آن شگفتی که خود دیده بود، به دیده بدید آن که نشنیده بود. جهاندار از آن در شگفتی بماند، ز در موبدان و ردان را بخواند. به موبد چنین گفت کین کفشگر، نگه کن که تا از کی دارد گوهر. اگر پهلوان زاده باشد رواست، که از پهلوان این دلیری سزاست. بجستند و گفتند با مادرش، براید مگر نامور گوهرش. همان مادرش چون سخن شد دراز، درون رفت و بر شاه بگشاد راز. نخست آفرین کرد بر شهریار، که شادان بزی تا بود روزگار. چونین کودکی نارسیده بجای، یک زن گزین کرد و شد کدخدای. به کار اندرش نایژد سست بود، زنش گفت کان سست خودروست بود. بدادم 3 جام نبیدش نهان، ندانست کس راز او در جهان. همان در زمان لعل کردش رخان، نمد سر برآورد و شد استخوان. نیا کفشگر بود پدر کفشگر، وزان پیشه برتر نیامد گوهر. نژادش نبود جز 3 جام نبید، کی دانست کین شاه خواهد شنید. بخندید از آن پیرزن شاه و گفت، که این داستان را نشاید نهفت. به موبد چنین گفت کاکنون نبید حلال است و میخواره باید گزید. که چندان خورد می که بر نره شیر، نشیند نیارد ورا شیر زیر. نه چندان که چشمش کلاغ سیاه، ز سر برکند مستی خفته براه. خروش برآمد همان گه ز در، که ای پهلوانان زرین کمر. بر اندازه بر هر کسی می خورید، به انجام و فرجام خود بنگرید. چو میتان به شادی بود رهنمون، بخسبید تا تن نگردد زبون.
شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.